تخت جمشید، پایتخت باستانی امپراتوری ایران، نماد فرهنگ و تمدن ایران و مظهر شکوه و عظمتی که ساکنان ایران زمین به اون افتخار می‌کنند. منم کوروش، شاه شاهان. پاسارگاد، آرامگاه کوروش کبیر، بنیانگذار اولین امپراتوری ایران و فرمانروایی که در دوران زمامداری پادشاهی ایران رو به یکی از استثنایی ترین امپراتوری های تاریخ تبدیل کرد. 50 سال قبل یکی از بزرگترین جشن‌های تاریخ در این دو مکان برگزار شد. مراسمی که با هدف احیای هویت ملی ایرانیان سازماندهی شد، ده‌ها پادشاه، رئیس جمهور، نخست وزیر و نمایندگان کشورهای جهان رو برای ادای احترام به تاریخ کهن ایران به شیراز کشوند. اعلیحضرت همایون وارد محوطه تخت جمشید شد. این جشن‌ها که با نام رسمی 2500مین سال بنیانگذاری شاهنشاهی ایران به مدت 5 روز ادامه داشت، یکی از باشکوه‌ترین مراسمی بود که برای معرفی فرهنگ و تمدن ایران برگزار می‌شد. ضیافتی رسمی شام در پیشگاه اعلیحضرت. در واقع شما امشب میهمان میزبانی هستید که تاریخ نام دارد. سلطنت شاهان قاجار بر ایران، دوران ضعف و افول کشور و چند پارگی اقوام ساکن ایران. در این دوران ایرانی‌ها که روزگاری از پیشروترین ملل جهان به شمار می‌رفتند، به حد ملتی توسعه نیافته تنظم پیدا کرده بودند. بسیاری از متفکران ملیگرای ایرانی به دلیل ضعف و عقب ماندن کشور از ملل مترقی جهان تأسف می‌خوردند و در جستجوی احیای ایران واقعی به شکوه دوران هخامنشی و ساسانی نگاه می‌کردند. در این بین ایده پادشاهی کوروش برای بسیاری از روشنفکران به بخشی مهم از ملیگرایی نوین ایرانی تبدیل شده بود و متفکرانی مانند آقاخان کرمانی از کوروش کبیر به عنوان عنصری مهم برای اتحاد دوباره اقوام ایرانی یاد می‌کردند. از نظر آقاخان کرمانی و معدود روشنفکران همفکرش، پادشاهی کوروش کبیر نقطه اوج تاریخ ایران بود و ایرانیان با بازگشت به چنین حکومتی میتونستند دوباره به جمع ملل صاحب قدرت و نفوذ در جهان برگردند. آقاخان در یکی از نوشته‌های خودش در این باره با ابراز ناراحتی از فراموش شدن گذشته پر افتخار ایران زمین، وضعیت ایران عصر قاجار رو این گونه توصیف میکنه: ای فرزندان ایران آشفته، جهان با موفقیت به سمت پیشرفت، آزادی و برابری در حال حرکت است، در حالی که ما حکومت کوروش را به یک قبرستان تاریک تبدیل کرده ایم. ما ملتی خواب هستیم در حالی که ملل دیگر بیدارند. ببینید چگونه روحیه آزادی خواهی، عدالت خواهی و مشروطه خواهی دنیا را فرا گرفته. بیدار شوید، تلاش کنید دوباره حکومتی جدید برپا ساخته و ایرانی آزاد و با آبرو بسازید. اما این تفکرات ملیگرایانه تنها به روشنفکران محدود بود و اکثریت مردم تصوری از مفهوم وطن نداشتند.
در نگاه بسیاری از ایرانی‌ها در اون دوران، قلمرو طایفه یا ولایت محل زندگی سرزمین مادری به حساب می اومد و اداره ایلی و قبیله‌ای کشور در عصر قاجار هم به شکل گیری این تصور دامن زده بود. اما با سقوط قاجاریه در ایران، این نگاه به مفهوم وطن در بین ایرانی‌ها به یک باره تغییر کرد. رضاخان سردارسپه بعد از به قدرت رسیدن، نام پهلوی، یک زبان باستانی ایران رو بر سلسله خودش گذاشت و به منظور بازسازی هویت ملی ایرانیان اساس ایدئولوژی حکومتش رو بر ایران باستان متمرکز کرد. در نگاه رضاشاه و نظریه پردازان حکومتش، متحد کردن ایرانیان زیر لوای یک فرهنگ و هویت ملی واحد کلید رسیدن به ایرانی مدرن و یک پارچه بود. بر پایه همین نگاه، در اولین سالهای سلطنت رضاشاه ساختمان‌های قدیمی در تهران تخریب شدند و به جای اونها ساختمان‌هایی جدید با معماری ایران باستان سر برآوردند. شعبه مرکزی بانک ملی و ساختمان فرماندهی پلیس به سبک معماری دوران هخامنشی ساخته شدند و موزه ایران باستان هم با الگوبرداری از معماری ساسانیان در تهران احداث شد. بازگشت به شکوه ایران باستان و پیوند ایرانیان با تاریخ کهن خودشون از نظر رضاشاه چیزی بود که میتونست تعریفی نو از مفهوم وطن رو ارائه بده. یکی از مهمترین اقداماتی که در این زمان با هدف ایجاد این پیوند تاریخی انجام گرفت، برگزاری جشنی برای بزرگداشت 1000مین سالگرد تولد فردوسی در ایران بود. این جشن در مهر ماه سال 1313 اولین همایش بین‌المللی بود که با حضور ده‌ها شرقشناس از 18 کشور جهان در ایران برگزار می‌شد. کنگره هزاره فردوسی تلاشی از طرف رضاشاه و حکومتش برای احیای گذشته فراموش شده ایران پیش از اسلام بود. گذشته‌ای که شاهنامه یکی از کاملترین و معتبرترین راویان اون به حساب می اومد. در جریان برگزاری جشن‌های هزاره فردوسی در گوشه و کنار ایران خیابان‌ها تزیین شدند و نمایش‌هایی از داستان‌های شاهنامه برای مردم به اجرا در آمدند. مدارس و خیابان‌های بسیاری در ایران فردوسی نام گرفتند و در تهران شهرداری پایتخت یکی از اصلی‌ترین میادین و خیابان‌های شهر رو به فردوسی تغییر نام داد. Разрешить я восхищен помпезностью, с которой прошли торжества в честь Фирдоуси, и надеюсь, что это послужит новым поводом к укреплению культурной связи между Персией и Советским Союзом. همزمان با برگزاری جشن‌های هزاره فردوسی در ایران، همایش‌هایی در یادبود این شاعر بزرگ در شوروی، آلمان، ایتالیا و مصر برگزار شد و در لندن موزه بریتانیا برای اولین بار نمایشگاهی از نسخه‌های خطی و نفیس شاهنامه رو در معرض عموم قرار داد.
جشن هزاره فردوسی بخشی از یک روند تغییر در ایران بود که در دوران رضاشاه شروع شد. روندی که در اون به تاریخ ایران پیش از اسلام ارج گذاشته میشد و حکومت برای شناسوندن جنبه‌های مختلف تاریخ، فرهنگ و تمدن ایران دست به اقداماتی جدی می‌زد. در نتیجه علاقه رضاشاه به تاریخ و فرهنگ ایران، کاوش‌های باستانشناسی در نقاط مختلف کشور آغاز شد و بسیاری از بناها و آثار تاریخی ایران از جمله تخت جمشید مرمت شدند. از همین زمان و در نتیجه اقدامات رضاشاه بود که مفاهیمی مانند سرزمین مادری و هویت ملی در بین ایرانی‌ها اهمیت پیدا کرد. نگاه به تاریخ و فرهنگ ایران باستان بعد از رضاشاه هم در ایران ادامه پیدا کرد و با شروع پادشاهی محمد رضاشاه تلاش برای ایجاد یک هویت ایرانی به یکی از اولویت‌های پهلوی دوم تبدیل شد. گام‌های محمد رضاشاه برای ادامه راه پدر در توسعه کشور با انقلاب سفید به اوج رسید و اصول ششگانه این انقلاب برای اولین بار تحول بی‌سابقه‌ای در نظام اجتماعی ایران به وجود آورد. اکنون کشاورزی که در مزرعه خود به کشت و زرع مشغول است، کارگری که در کارخانه تلاش می‌ورزد، همه و همه به این انقلاب عظیم اجتماعی واقف و آگاهند. اما علی‌رغم تحولات گسترده در جامعه ایران، فقدان یک هویت ملی که ایرانیان در گوشه و کنار کشور رو با هم متحد می‌کرد، بزرگترین چالشی بود که محمد رضاشاه پهلوی برای توسعه ایران با اون مواجه بود. احساس مشترکی که زمینه تشکیل ملتی یکپارچه و تقویت اعتماد به نفس ایرانیان رو فراهم می‌کرد، در نگاه شاه و مشاورانش عنصری بود که ایران بیشتر از هر چیز به اون نیاز داشت. ما ایرانی‌ها وقتی به هم می‌رسیم، اولین چیزی که به یاد آن می‌افتیم یاد وطن خودمون است. به باور شاه، شکل‌گیری یک هویت بر اساس زمینه‌های اجتماعی و فرهنگی ایران مهمترین پیش نیاز توسعه یافتگی کشور بود. به همین دلیل مانند دوره رضاشاه، فرهنگ و تاریخ ایران باستان به عنوان اساس هویت ایرانی قرار داده شد. داشتن افتخاراتی در گذشته و اراده برای ادامه این افتخارات از نظر محمد رضاشاه پهلوی همون چیزی بود که میتونست اقوام و ساکنان ایران رو به ملتی یک پارچه تبدیل کنه. نمیخوام به گذشته برگردم و بگویم که چه چیزهایی من دیدم، چه وقایع اسف‌انگیزی در این مملکت رخ میداد، چه خواری‌ها، زاری‌ها و نگونبختی‌هایی که ما میبایستی بچشیم، در قلبمون بگریم، تحمل کنیم تا اینکه روز بهتری برسد. ولی اون روز رسید و آفتاب درخشان این مملکت از پس ابرهای تاریک پدیدار شد. ما با هم این مملکت را به اون اندازه‌ای که استعداد دارد، به اون اندازه‌ای که در دل کوه‌ها و زیر زمینش ثروت‌های عظیمی نهفته است، به اون اندازه‌ای که هر نوع ثروت دیگرش بتواند مورد بهره برداری قرار بگیرد، به همون اندازه ما کار خواهیم کرد و با قوانین مترقی ایران فوایدش به اکثریت این مردم خواهد رسید.
و اضافه بر پیشرفت‌های مادی، مقام معنوی این مملکت، قدرت حقیقی این مملکت، البته همیشه در راه سازندگی، البته همیشه در راه صلح، البته همیشه در راه صفا، تا موقعی که احترام ما محفوظ باشد به کار خواهد افتاد و در جامعه ملل منزلتی به دست خواهیم آورد که امیدوارم این مقام و منزلت از لحاظ روحی به پای همون مقام و منزلتی برسد که تشکیل دهنده شاهنشاهی ایران، کوروش، در زمینه حقوق بشر به عنوان اولین نفر به دست آورد و ما هم در همین راه و در بزرگداشت روح بلندپایه و روح لطیف و شریف ایرانی امکان دارد که خود را نشان بدهد، قدم برخواهیم داشت. دولت شاهنشاهی ایران در تلاش برای ارائه نسخه‌ای رسمی از تاریخ کشور، تغییرات گسترده‌ای در نظام آموزشی کشور به وجود آورد و سنت‌ها و قهرمانان ایران باستان مورد توجه ویژه قرار گرفتند. فردوسی یک مرد آزاده فارسی بود که با اینکه با سلطان محمود غزنوی زیاد دوستی نداشت، ولی چون شاهنامه را از میان داستان‌هایی که در ایران زمین وجود داشت جمع کرد، مردم به او گفتند که بهتره تو پیش سلطان محمود غزنوی بری تا بتونی هم از این کار فایده‌ای ببری، هم زبان فارسی رو دوباره زنده کنی. حکومت تلاش زیادی داشت تا با معرفی فردوسی در کنار کوروش کبیر به عنوان نمادهای هویت ملی ایرانیان رو به عنوان ملتی ریشه‌دار و یکپارچه معرفی کند. زبان و قلمرو مشترک از نظر شاه به تنهایی برای ایجاد این هویت ملی کافی نبود و مردم ایران برای دستیابی به این هویت به گذشته‌ای حماسی با مردانی بزرگ نیاز داشتند. ایده برگزاری جشن‌های 2500 ساله در راستای همین تلاش‌ها به ذهن شاه و مشاورانش رسید. جشنی که میتونست ضمن احیای ارزش‌های باستانی مردم ایران هم باعث تقویت هویت ملی ایرانیان بشه و هم شروع دوره‌ای جدید در تاریخ کشور رو به جهان اعلام کنه. بعد از بررسی‌های بسیار، سال 1350 برای برگزاری جشن‌های 2500مین سال بنیانگذاری شاهنشاهی ایران تعیین شد. به دنبال این تصمیم، دولت شاهنشاهی ایران از میانه‌های دهه 40 دست به اقدامات گسترده‌ای در سراسر کشور زد تا زیرساخت‌های لازم برای برگزاری جشن‌ها رو فراهم کنه. ده‌ها پروژه عمرانی بزرگ در گوشه و کنار ایران کلید زده شد و صدها کیلومتر راه و جاده جدید در کشور افتتاح شد. در عصر شکوفان انقلاب و گسترش برنامه‌های عمرانی 3500 کیلومتر راه آسفالته احداث گردیده و 4560 کیلومتر از راه‌های موجود آسفالت شده است. در شهریور ماه امسال تهران صاحب یک ورزشگاه 100,000 نفری خواهد شد. ورزشگاه 100,000 نفری آریامهر اکنون مراحل نهایی ساختمان خود را طی می‌کند. بزرگراه سپهبد فرسیو از اول شهریور ماه سال جاری مورد بهره برداری قرار خواهد گرفت. بنای شهیاد آریامهر
که به عنوان یادبودی از جشن 2500 سال بنیانگذاری شاهنشاهی ایران بر جای خواهد ماند، افتخارات تاریخ و فرهنگ ایران را در معرض تماشای بازدید کنندگان خواهد گذاشت. بعد از ماه‌ها تلاش و برنامه‌ریزی، ایران برای برگزاری بزرگترین جشن تاریخ خودش در مهر ماه 1350 آماده شد. نمادهای جشن‌های 2500 ساله در میادین و معابر عمومی قرار داده شدند و خیابان‌های شهرهای مختلف کشور برای برگزاری مراسم جشن بزرگ ملی ایران چراغانی شده بودند. The Iranian capital of Tehran to help celebrate the 2500th anniversary of the Persian Empire, 2500 years of continuous rule. While making preparations, Iran's current ruler is also making it plain that he's still firmly in control. Bill McLaughlin reports. Tehran has been transformed into a city of light for the occasion. Throughout the Iranian capital, colored neons and bulbs are strung across the streets. The decorations stress Iran's long history, stretching back to more than 500 years before the birth of Christ. One portrait is most in evidence, the Shah-in-Shah, the King of Kings, Mohammad Reza Pahlavi, light of the Aryan race. He believes Iran has become a major power in the Middle East. In 5 years' time, we will have a very important military establishment, which will be, I think, recognized by others. But especially in 5 years' time, we will have a very powerful economy and a country which will have almost double this per capita income. پیش از زمان شروع رسمی مراسم، محمد رضا شاه پهلوی به شیراز سفر کرد تا ضمن بازدید از آرامگاه کوروش در پاسارگاد و تخت جمشید از نزدیک در جریان روند آماده سازی برای برگزاری جشن‌ها قرار بگیرد. این جشن که قرار بود با شکوه‌ترین نمایش از تاریخ فرهنگ و تمدن ایران باشه، به لحاظ سیاسی برای شاه و ایران اهمیت زیادی داشت. برگزاری جشن‌های تاریخ ایران با خروج ارتش بریتانیا از خلیج فارس همزمان شده بود و شاه می‌خواست با نشون دادن ثبات و قدرت کشور ایران رو به عنوان تنها جایگزین مناسب برای پر کردن خلأ قدرت در خلیج فارس معرفی کنه. سعی شاه این بود تا با نمایش افتخارات ایران باستان ورود دوباره ایران به عرصه نقش آفرینی فعال در جامعه جهانی رو اعلام کنه. سه‌شنبه 20 مهر ماه، پاسارگاد. جشن‌های 2500 ساله با مراسمی آغاز شد که بزرگداشت کوروش کبیر نامگذاری شده بود. پدر ملت ایران و پادشاهی که اولین امپراتوری رو در جهان بر اساس اصول اخلاقی و انسانی بنا کرده بود. حضور در این مراسم که برای ادای احترام به یکی از نمادهای هویت ملی ایران برنامه‌ریزی شده بود، به ایرانی‌ها محدود بود و تنها غیر ایرانیان حاضر تعدادی از ایرانشناسان خارجی و خبرنگاران رسانه‌های بین‌المللی بودند.
شاه نیرومند. وقتی که بی جنگ و جدال وارد بابل شدم، نگذاشتم صدمه و آزاری به مردم این شهر وارد آید. وضع بابل و امکنه مقدسه آن قلب مرا تکان داد. فرمان دادم که همه مردم در پرستش خدایان خود آزاد باشند و بیدینان آنان را نیازارند. فرمان دادم که هیچ کس اهالی شهر را از هستی ساقط نکند. خدای بزرگ از من خرسند شد و به من که کوروش هستم و به پسرم کمبوجیه و به تمامی لشکر من از راه عنایت برکات خود را نازل کرد. فرمان دادم معابدی را که بسته شده بود بگشایند. همه خدایان این معابد را به جاهای خود بازگرداندم تا همیشه در همانجا مقیم باشند. اهالی این محلها را جمع کردم و منازل آنها را که خراب کرده بودند از نو ساختم و صلح و آرامش را به تمامی مردم اعطا کردم. و جشن بزرگ تاریخ این چنین آغاز شد. با درود و سپاس پرشکوه محمد رضا پهلوی، آریامهر، شاهنشاه برگزیده ملت، به کوروش بزرگ، بنیانگذار نخستین شاهنشاهی جهان. کوروش، شاه بزرگ، شاه شاهان، شاه هخامنشی، شاه ایران زمین، از جانب من شاهنشاه ایران و از جانب ملت من بر تو درود باد. در این لحظه پرشکوه تاریخ ایران من و همه ایرانیان، همه فرزندان این شاهنشاهی کهن که 2500 سال پیش به دست تو بنیاد نهاده شد، در برابر آرامگاه تو سر ستایش فرود می آوریم.
و خاطره فراموش نشدنی تو را پاس می‌داریم. همه ما در این هنگام که ایران نو با افتخارات کهن پیمان تازه می‌بندد، تو را به نام قهرمان جاودان تاریخ ایران، به نام بنیانگذار کهنسال‌ترین شاهنشاهی جهان، به نام آزادی بخش بزرگ تاریخ، به نام فرزند شایسته بشریت درود میفرستیم. کوروش، ما امروز در برابر آرامگاه ابدی تو گرد آمده ایم تا به تو بگوییم آسوده بخواب، زیرا که ما بیداریم. و برای نگاهبانی میراث پر افتخار تو همواره بیدار خواهیم بود. سوگند یاد می کنیم که آن پرچمی را که تو 2500 سال پیش برافراشتی همچنان افراشته و در اهتزاز نگاه خواهیم داشت. سوگند یاد می کنیم که بزرگی و سربلندی این سرزمین را به عنوان ودیعه‌ای مقدس که گذشتگان ما به ما سپرده اند با اراده پولادین حفظ خواهیم کرد و این کشور را سربلندتر و پیروزتر از همیشه به آیندگان خیش خواهیم سپرد. سوگند یاد می کنیم که سنت بشردوستی و نیکاندیشی را که تو اساس شاهنشاهی ایران قرار دادی همواره پاس خواهیم داشت و همچنان برای مردم جهان پیام آور دوستی و حقیقت خواهیم بود. در این 25 قرن کشور تو و کشور من شاهد سهمگین ترین حوادثی شد که در تاریخ جهان برای ملتی روی داده است و با این همه هرگز این ملت در برابر دشواری های گران سر تسلیم فرود نیاورد. در طول 2500 سال هر وجب از خاک این مرز و بوم با خون دلیران و جانبازان ایران زمین آبیاری شد تا ایران همچنان زنده و سربلند بماند. بسیار کسان بدین سرزمین روی آوردند تا آن را از پای درآورند، اما همه آنان رفتند و ایران بر جای ماند و در همه این مدت علیرغم تیرگی ها این سرزمین فروغ جاودان همچنان تجلیگاه اخلاق و کانون ابدی اندیشه باقی ماند. اکنون ما در اینجا آمده ایم تا با سربلندی به تو بگوییم که پس از گذشت 25 قرن امروز نیز مانند دوران پر افتخار تو پرچم شاهنشاهی ایران پیروزمندانه در اهتزاز است. امروز نیز مانند روزگار تو نام ایران در سراسر گیتی با احترام و ستایش بسیار درآمیخته است. امروز نیز مانند عصر تو ایران در صحنه پرآشوب جهان پیام آور آزادگی و بشردوستی و پاسدار والاترین آرمان‌های انسانی است.
مشعلی که تو برافروختی و در طول 2500 سال هرگز در برابر تندبادهای حوادث خاموش نشد، امروز نیز فروزانتر و تابناکتر از همیشه در این سرزمین نورافشان است و فروغ آن همچون دوران تو از مرزهای ایران زمین بسیار فراتر رفته است. کوروش، شاه بزرگ، شاه شاهان، آزاد مردان و قهرمان تاریخ ایران و جهان، آسوده بخواب، زیرا که ما بیداریم و همواره بیدار خواهیم بود. مراسم بزرگداشت کوروش به صورت زنده در بسیاری از رسانه‌های جهان پخش می‌شد و شاه در سخنرانی خود تلاش کرد کوروش کبیر رو به عنوان یکی از مهمترین نمادهای هویت ملی مردم ایران معرفی کنه. محمد رضا شاه پهلوی با تأکید بر سنت بشردوستی و نیک‌اندیشی به عنوان اساس شاهنشاهی ایران تلاش داشت ایرانیان رو به عنوان ملتی پیام‌آور دوستی و صلح به جهان معرفی کنه. بعد از برگزاری مراسم در پاسارگاد، جشن‌ها با کنفرانسی در دانشگاه پهلوی شیراز به نام کنگره ایرانشناسی ادامه پیدا کرد. این کنفرانس با مشارکت ده‌ها کارشناس ایرانی و ایرانشناسان شناخته شده از سراسر جهان با سخنرانی اسدالله علم وزیر دربار شاهنشاهی شروع به کار کرد. تشکیل کنگره جهانی ایرانشناسی شیراز را به همه اعضای محترم این کنگره تبریک می‌گویم. ملت ایران که از دیرباز به حق‌شناسی شهرت داشته است، در این فرصت از مساعی همه ایرانشناسان جهان صمیمانه تقدیر می‌کند و کوشش‌های آنان را در راه شناسایی هرچه بیشتر این فرهنگ و تمدن کهن با دیده ستایش می‌نگرد. آرزومندم که کار خطیر علمی آنها
در این مجمع جهانی مانند همه کارهای علمی دیگر آنان با موفقیت همراه باشد. در میان تمام مراسمی که به مناسبت جشن 2500 سال بنیانگذاری شاهنشاهی ایران در کشور ما برگزار می شود، تشکیل کنگره جهانی ایرانشناسی شیراز از نظر ما مفهومی استثنایی دارد، زیرا این جشن قبل از هر چیز جشن تاریخ و تمدن و فرهنگ ایران است و بر این اساس طبیعی که دانشمندان عالی قدری که عمر خود را وقف پژوهش در جنبه‌های مختلف این فرهنگ و تاریخ کرده‌اند در این جشن و در قلوب مردم ایران جایی خاص داشته باشند. قرار بود حاضران در این کنگره در سلسله سمینارهایی همزمان با برگزاری جشن‌ها درباره هویت ملی ایرانیان و اهمیت پیوستگی تاریخ ایران به بحث و تبادل نظر بپردازند و در نهایت مطالب و سخنرانی‌های ایراد شده به صورت کتاب و مقاله در اختیار مراکز فرهنگی جهان قرار بگیرند. در ایران آمدم، شما هنوز نبودید. یعنی 1931 من اینجا آمدم، شروع کردم حفری در تپه گیان نزدیک نهاوند. از این وقت تا امروز من برای ایران کار میکنم. به نظر جناب عالی نقش کوروش و تأثیر او در تاریخ جهان چی بوده؟ نقش کوروش نداریم. خیلی نقشه از داریوش داریم، از پسر داریم. از همش مال مال آخامنشی داریم، اما از کوروش نداریم. منظور من تأثیر منشور حقوق بشری است که به اصطلاح کوروش اون رو وضع کرد و نه، صورت داریوش بود، در پسرگاد بود، مال مجسمه کوروش در پسرگاد فقط پا داریم، صورت و تن نداریم. من برای اینکه توضیح بدم سوالم رو استاد خواهش کنم بفرمایید که تأثیر کارهای کوروش در تاریخ جهان چی بوده؟ کارهای کوروش. کوروش این مملکت ایران درست کرد. کوروش تا نزدیک اروپا آمد، کوروش تا هندوستان آمد. بزرگتر از کوروش هیچ کس نبود. ممکن است داریوش کم بیشتر کرد، اما مثل این نکرد. خیلی متشکرم استاد، لطفی که فرمودید. بعد از مراسم گرامی داشت کوروش، روز اول جشن‌های 2500 ساله بنیانگذاری شاهنشاهی ایران به پایان رسید. حالا همه چیز برای ورود مهمانان ویژه جشن دولت شاهنشاهی ایران آماده بود. جشنی که در 4 روز آینده ایران رو در مرکز توجه جهان قرار می‌داد.